یکی از سوالایی که در فضای مجازی دست به دست میگرده اینه که آیا امام اعظم رحمت الله علیه پیامبر بودن که ما پیروی ایشان را بکنیم؟ مسلما که امام اعظم رحمت الله علیه پیامبر نبودن، اما به حکم قرآن همونطوری که الله متعال ما را به اطاعت خود و اطاعت نبی خود دستور داده، در آیه 115 سوره نساء اون اشخاصی را که از طریق مؤمنین پیروی نکنن بر آنها الله متعال وعید گمراهی و وعید جهنم را دادن. لذا در این هیچ شکی وجود نداره که امام اعظم رحمت الله علیه و دیگر فقهای مذاهب اربعه، امامان اربعه از جمله مؤمنان هستند و الله متعال در قرآن ما را به اتباع مؤمنان دستور داده. آیه 115 سوره مؤمنون را شما بریم بخوانید. و من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى، کسی که مخالفت رسول الله صلی الله علیه وسلم را بکنه بعد از اینکه برای هدایت ثابت شد. و من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى و یتبع غیر سبیل المؤمنین، غیر از راه مؤمنان راه دیگری را در پیش بگیره. الله امتحان فرمودن که ما او را نوله ما توله، به همون طرفی که برگشته ما او را میگردانیم و نصلیه جهنم، او را به طرف جهنم سرازیر میکنیم. لذا دوستان عزیز گرامی همینه که به حکم قرآن اتباع مؤمنان هم بر ما ضروری هست، اتباع مؤمنان هم بر ما واجب است. و امام اعظم رحمت الله علیه و دیگر مذاهب امامان مذاهب اربعه و پیروان راسخین هم به حقیقت مؤمن بودند. لذا به حکم قرآن پیروی از امام اعظم رحمت الله علیه هم به صراحت پیروی از قرآن کریم هست. لذا کسی این مقوله را برای جوانان های ما بیان میکنه که از معانی و مفاهیم و حتی از ترجمه قرآن کریم به این صورت ساده خبر نداره، خیلی راحت میگه که امام اعظم پیامبر هست. مسلما پیامبر نیست، اما به حکم قرآن ما باید پیرو راه مؤمنان باشیم و امام اعظم رحمت الله علیه و دیگر امامان مذاهب اربعه از جمله مؤمنان هستند و اگر کسی بخواد راه گمراهی را در پیش نگیره به حکم قرآن باید اتباع راه مؤمنان را بکنه که به این میگن اجماع امت. چه بسا امروز مسائلی هستن که عزیزان ما با شعار اتباع قرآن حدیث از خیلی از مسائل اجماعی اهل سنت خودشون را دور نگه داشته، از دایره اهل سنت خود را در پرتگاه قرار دادن. از جمله 20 رکعت تراویح مسئله اجماعی اهل سنت، آمدن با شعار قرآن حدیث و با حدیث حضرت عایشه رضی الله عنها که بعد از نبی خدا 41 سال و بنابر روایتی 48 سال زنده بودند، هرگز این 20 رکعت تراویح را در میان صحابه در زمان صدیق میباشند، در زمان فاروق، در زمان حضرت عثمان و در زمان حضرت علی و دیگر بزرگان حضرت عایشه رضی الله عنها بودن، ولی با همه اینها بر این 20 رکعت تراویح هرگز انکار نکردند. اما این عزیزان ما با این شعار متاسفانه در خیلی از مسائل برخلاف مسائل اجماعی اهل سنت قدم گذاشته و خود را در ورطه گمراهی قرار دادن. بحث طلاق ثلاثه هست، بحث صفات هست و خیلی از مباحثی که در امت اسلام بحث اجماعی هست. این عزیزان ما با این موارد، با این سوالها خودشون و دیگران متاسفانه به جاده لغزش از راه شریعت راهنمایی کردن. الله به همه توفیق بده و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.